وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. وما و نیست محمد الا جز رسول فرستاده‌ای قد براستی خلت گذشته است من قبله پیش از وی رسل فرستادگان افئن آیا پس اگر مات بمیرد او یا قتل کشته شود انقلبتم باز میگردید علی بر اعقابکم پاشنهای خیش یعنی جاهلیت و من و هر که ینقلب بازگردد علی بر عقبیه دو پاشنه خود یعنی جاهلیت فلن یضر پس هرگز زیان نمیرساند الله به الله شیئا هیچ چیزی را و سیجزی و بزودی پاداش میدهد الله شاکرین سپاسگزاران را. و نیست محمد جز فرستاده‌ای براستی گذشته است پیش از وی فرستادگان آیا پس اگر بمیرد یا کشته شود باز میگردید بر پاشنه‌های خیش یعنی جاهلیت و هر که بازگردد بر دو پاشنه خود یعنی جاهلیت پس هرگز زیان نمیرساند به الله هیچ چیزی را و به زودی پاداش میدهد الله سپاسگزاران را.